بله فکر میکنن که مریض هستین. بسیار گپ خوب گفتی بچه. مادر قسم نکنین. شما کتیا کار کردین قار شدم. ما چی کردیم بچه؟ پولی را که با شما دادم از ما پت رفته به بچه تان دادین ندادین؟ دادم اما درست از دو صورت چرا گپ میزنین؟ ما بسیار آدمای بد هستیم اما تو نیست. همیشه شما قربانی شدین. نه مادر، ما همیشه ظالمو. عارف همیشه فرشته است ها؟ درست است بچه، ما دیگه هیچ چیز نمیگم، همون قسمی که خودت میفهمی بکن. بیا هر کاری که دلم خواست میکنم. میخوایم که خانواده خانم معرفی شوین اما شما میگین نمیایم. میگن شما میشرمم. ما شما نمیشرمم مادر. بیاین. بچه ما با دعوتشان آمده دروغ گفته نمیتونم. درست است مادر. ما فهمیدم. وقت گپ عارف باشه او در یارم استاد میکنین اما نوبت ما که برسه باز نمیشه. تشکر. ما چی وقت بین شما فرق آوردیم؟ ما خود ناموره دارم. البته که عارف پیشتان میباشه به خاطر کجای دیگه برفتن نداره. مادر